شما چه تفریحی انجام میدین؟ من خودم تفریحاتم بیشتر روی ورزشه، یعنی من خودم خیلی سعی میکنم که یه روتینی دارم، یعنی واقعا هر هفته مثلا باید یه جلسه فوتبال رو برم، بدنسازی باید برم، حداقل یه روز در میاد. بگو منم صبح میرم پارک بانوان 6 ساله جزء روتین زندگیم شده دیگه. مثلا امروز صبح قبل اینکه بیام اینجا 7 تا سفیده هر روز میخورم، هر روز صبح. به من چه 7 تا سفیده میخوری؟ 7 که خیلی کمه. من کمتر از 20 تا اصلا نمیتونم. واقعا عالیه. روزی یا فقط واسه صبحونه؟ مثلا من امروز داشتم میومدم 7 تا سفیده خوردم. اینا؟ با افتخاری سپر ورزشگاه. و ورزشی هم که میکنم هر روز میرم پارک بانوان و خانم‌های سالمند رو بهشون نرمش و اینا یاد میدم. عالیه. خیلی اصلا اونجا به صورت رایگان یعنی؟ من خیلی مهربونم. خیر.